باشگاه بوین. خب حتما کلاه حجاب داشته بوین، کمربند قرمز همه مسئول خانم همه کمربند قرمز داشته بوین. هزینه چیزی ناره، فقط پیل خاصی یه غذایی چه خواستین بسونین داخل راه داشته بوین. حتما کلاه حجاب و کمربند قرمز فراموش نکنید. اینی که کاتا کارن اگر ترسین خب دستگیر شروپا هم بیارین اگر ترسین. خب اگه هم نترسه اشکال ناره، ولی کمیته کارل حتما هم دستکش داشته بون هم روپا داشته. بچه رضایت نامه فراموش نبود. نیام ای رو بینم رضایت نامه ناورده بود اینا، همه رضایت نامه داشته بود. اوکی؟ حتما یامه خسته رو بون بچه. پس ساعت 5 صبح بعدی مانه. خب صبح بخیر. صبح بخیر. البته هنوز شب بخیر باید بگیم. معاشرت میکنه. نونم میخوای؟ بله. چند تا؟ 3-4 تا. قابل داره؟ روسه 74 درسته؟
بهاره کیف نیایش آوردی؟ نه داخل باشگاه ببینم ماشین یا ماشین مانه سکان سلام خوبی سلامتی احواله برو خورده بودی؟ الان یه هزینه جداگونه ازش میگیرم
بذار کنار متوجه شدید بچه‌ها؟ آماده؟ تا به راستای استنجا اورا
مریم چی خوری؟ پیزاچه؟ مخصوص؟ دو تا هم پیزا مخصوص بزن. مریم چی خوری نوشیدنی؟ نوشابه؟ دو تا نوشابه سیاه هم بزن. تفریح قابل می یوتیوب یوتیوب به نازم یه نفر کار چی بکنه بعد با هم حساب بکنه با این بکشم چند نفری شدن اپراتور بیر نون بخور. Güzel aşağıya.
قشنگ. زهرا بیا. چی خبزه؟ یه هم فروشیه؟ آقا یه هم فروشیه؟ بله. چه قیمته؟ 250 داریم، 400 داریم، 450 داریم. کلاه چه قیمت؟ کلاه بچه کنه 100 بزرگ سال اینجا داریم 400. همون رنگش قشنگه. میره کرونه خود زمان خانه یکی از جای دیگه چهارمال بختیاری در روستای سنگ‌خور. بودو آقا انتخاب این انتخاب اگام انتخاب کردی؟ امروز بی‌مزیرویه سلام کن امروز بی‌مزیرویه کاده خانه جلو به هلندی خانه جلو به خانه کاده بوده
زنشو می‌درس ها یا نه پلاستیک من خالی الان همش بیا بیا شاگرد انگار خوصیان خسته با بودیم بازی که کلا خاکیسه الان بدون کفش که دارم رانندگی کنم پیرم خواهم بوشم قربونت برم میام برم بشین مرسی عزیزم خب مامان باباتون برسنم آره خب باشه قربونت برم خدا خداحافظ این کیف نیایش داخل باش کردش باشه خداحافظ ناری خداحافظ خسته بودی امروز ها ساعت 4 صبح تلام جاده ایم بعدش هم تمرین بعدش هم بچله گردوندیم الانم کم خسته نه دونی مالچنه رای بیام با بچل بازی خب بعد اوسا پایینم سرد شروع احساس کنم دارم سرمایه خورم برای دوش و گرم بگیر من بهتری برم حالا خبره کلا اونه بابا امینو ما همیشه او رو پلاسم امشو هم خسته ای حال آشپزینا نوری بابر رو رد خب میام آی مامان احواله خوبی؟ خبر؟ سلامتی؟ ممنون سلامتی خیلی ممنون مامان خسته نری مامان یه چای باشی چای درازو بی؟ باشه یه چای بخور باشه فاطمه چای بخور تا خودت بهتر بی؟ باشه؟ یه دوشی بگیر؟ میتونی مامان با بچل او بازی که وقتی صبح بیام بعد نشستم سوار ماشین یه دفعه داخل ماشین لباسش عوض نگیر نه من نمیدونی لباس باشگاه و شرط اپراتوره آره دفعه لباس ماشین لباس ماشین عوض کردم یه دفعه لرز گرم و الان دیگار بدن درد دارم حالا چای بخور حالا بس هستم دوش بگیر چای بخور لینا مامان تو اینجا چی کار میکنی؟ قربونت برم الهیم عزیزم نازم با کی اومدی؟ مامان لینا با کی اومد؟ مامان این تازه سالی بگم آوردشن تازه میتام آورد به حالا وقت بیان نانبی بده ناراحت بیان چه روز ناراحتیش دارم آوردش رو نویسه هستم مامان میخوای پیشم بمونی؟ آره مواش پیسه ماما همون بود خیسه همون بود بودم میدونستی دخترم خدا هم تازه آورده؟ آره تازه آورده مامان جان کجا بودی؟ عزیز مامانی رو بوس کن نه مامانی رو بوس کن از من نه مامانی رو بوس کن مگه دوستش نداری مگه
جوازی دوست داری؟ وای من خدا چه خوشحاله. برو لباسات ایمان از دخترم برای شهر بازی. دوستم داری؟ آره. ماما دیگه نره پلونا ماما. وای میسی پلو مامان جون دیگه. پلو وای مامان. خدای شکره. دیگه نری پلوشون دختر من اینجوری زفت کردن دیدی؟ چقدر رفته باشی؟ چی شد؟ کی زدی اینجا؟ میافتی جونم میافتی ماما میافتی یواش باش یواش ماما قربونت برم به ماما من خسته بودم تو خستگی از تنم در آوردی بیام بهت بدم اگه تونستی بیاری یه جایزه خوب ماما بهت میده آفرین برو آفرین دختر باهوشم ماما میخوای ما هم بریم همون لینا بیا لینا چقدر قشنگه لینا چقدر ملوسه ماما بیا بودو تا یه چیزی بیش مامان بیا تا یه چیزی گوشت بگم مامان تا یه چیزی گوشت بگم توی دروازه بودو بیا مامان یه روز